اونهایی که گمراه بودند اونا خود راهنما می شوند، اونایی که مقتدی بودند اونا خود مقتدا می شوند، اونایی که عقیده شرکی داشتند از زبانشان اعلان توحید بیرون می شود، اونایی که فاسق بودند اونا عابد می شوند، اونایی که دزد و راهزن بودند اونها انسانهای متدین و متشرع می شوند، اونهایی که بالاخره دست به گریبان یکدیگر بودند زندگیشان به عداوت سپری می شد بالای گلیم دوستی می نشینند، دست محبت با یکدیگر دراز می کنند. این تحول انقلاب توسط قرآن کریم به وجود می آید. در همه امورات از آسمان تا زمین در همه انقلاب به وجود می آید. در سرزمینی که قرآن نازل می شود نامش عوض می شود، با کسی که قرآن نازل می شود نامش عوض می شود، کسی که قرآن را می شنود نامش عوض می شود، کسی که به قرآن عمل می کند نامش عوض می شود. محمد امین محمد رسول الله می شود، رسالت برش داده می شود. مدینه اسرب نام دارد، مدینه منوره می شود. ابوبکر نامش عوض می شود، ابوبکر صدیق می شود. عمر فاروق می شود. عثمان ذوالنورین می شود. علی حیدر کرار می شود. بلال مؤذن رسول الله می شود. حمزه اسدالله می شود. خالد سیف الله می شود. ابو عبیده امین رسول الله می شود. حذیفه صاحب سر رسول الله می شود. بالاخره سلمان میگه منی و من اهلی، از جمله اهل پیامبر صلی الله علیه و سلم جور می شود. این تحول و این انقلاب بعد از نزول قرآن کریم به وجود می آید. لذا قرآن کریم این تأثیرش تا روز قیامت باقی است. در هر عصر و زمان و در هر شرایط هر ملت و مردمی که صادقانه به قرآن توجه کردند، قرآن را خواندند، به قرآن محبت ورزیدند، به قرآن عمل کردند، به قرآن خدمت کردند، با قرآن عشق ورزیدند، قرآن استماع فرمودند، خدمت قرآن را کردند، در اون مردم تحول به وجود آمده. و مردم نیکنامترین و با عزتترین مردم آن وقت شده و گردیدند. لذا امروز شب قدر است، شب نزول قرآن است، شب ختم قرآن است، شبی که با قرآن مناسبت خاص دارد. گپی از قرآن گفته می شود، شما به خاطر جشن قرآن جمع شدین، گپی از قرآن را می شنوید. فلهذا نیکبخترین انسان در روی زمین شما خواهید بود انشاءالله. قرآن کریم می فرماید و انزلنا الیکم نورا مبینا، من نازل کردم به سوی شما نور آشکارا را، روشنی نازل کردم، یعنی روشنی که شما را از ظلمت و تاریکی نجات میده. شماهایی که در تاریکی زیست و زندگی داشتید و قرآن کریم را به عنوان نور در میان شما نازل کردم و در روشنی آن شما همه راه صلاح و فلاح و رستگاری را میتونید که پیدا بکنید. در روشنی قرآن کریم همه معضله و مشکلات خود را شما میتونید که حل بکنید. قرآن آخرین پیام است، آخرین پیام آسمانی است. قرآن کریم همه دروازه های نابسامانی ها و ناهنجاری ها را بروی شما بسته میکنه. با آمدن قرآن کریم اونایی که به قرآن کریم رو آوردن دروازه کفر، دروازه شرک، دروازه ظلم، دروازه فساد، دروازه بی‌عدالتی، دروازه قساوت قلب همگی بر روی ملت ها بسته شد و دروازه توحید و یکتاپرستی، دروازه عدالت و انصاف، دروازه گذشت، دروازه صبر، دروازه حلم و بردباری، دروازه تواضع، دروازه از خودگذری، دروازه اظهارگری بر روی انسانیت باز می‌گردد. کسانی که در ارتباط اخلاق یک صفت حسنه مؤمن است که هر انسان مؤمن باید به زیور اخلاق آراسته باشد.